با درود فراوان حضور شما عزیزانم، بینندگان خوب و وفادار برنامه دریچه‌ای روبرو، و من باید یه عرض دیگه هم بکنم. خوشحالم که رادیوی شهر ما هم اکنون روی آنتن با آدرس بعدن مهند تازه و تفرمان براتون میذاره میبینید. به هر حال خوشحالم که هم صدای منو میشنوید، هم چهره من و میهمانم رو میبینید. و اما امروز میهمان عزیزی رو در استودیو در کنارم دارم که میتونه اصلا هنر در خون ایشون جوش میزنه. وقتی که باهاش صحبت میکردم باهاش بیشتر آشنا بشم، میبینم که در تمام مراحل هنر فعالیت داشته، عاشق هنره و با هنر بزرگ شده. میهمان امروز من از بسیار بسیار بچگی به کار نبرم، بسیار سنین کم، یعنی 5 سالگی وارد صحنه هنر میشه، همینطور این رو ادامه میده به فعالیت هنریش با نمایشی که در روی صحنه میره، یعنی با کار صحنه آشنا میشه. در 15 سالگیش میر اصلا 11 سالگی به همون کاری که میکرده بعد میاد نقاشی رو به اون اضافه میکنه. خیلی جالبه، در این سنها بچه ها پرشور و شرن، ولی من میدونم که حمایت موافقت خانواده است که این استعداد بچه ها رو شکوفا میکنه، بعدن میتونن برای ما یک هنرمند یادگارگذار باشند. و این مهمان امروز ما از اون تیپی. خلاصه کنم براتون، در 16 سالگی خوانندگی رو شروع بکنه، بعد به موسیقی میاره روی میاره، بعد نقاش میشه، نقاشی میکنه، همه این راه ها رو رفته. و یه کار جالبی دیگه هم داره، اینو من برای شما سورپرایز نگه میدارم، در آخر برنامه ازش میپرسم، چون که تا حالا من ندیده بودم راجع به این که خانمی در میدان مردانگی و فتوبات در اونجا بتونه ارزندام بکنه. در اونجا هم با هم صحبت میکنیم. حالا اگر موافق باشید من خوش آمدی بگم به مهمان عزیزم که شما ببینید ایشون رو. ایشون هست سحر مروستی. مهمان سحر جان خیلی خوش آمدی به برنامه دریچه‌ای روبرو. آقای مهیم، استاد مهیم عزیزی، یک دنیا متشکرم از اینکه منو دعوت کردین. با سلام به بینندگان عزیز و محترم، من میدونم که تو این شهر هنرمندای بزرگی هستن و این باعث افتخاره که قرعه به نام من افتاده و لطف شما شامل من شده، اینجا در خدمتتون هستم. سعد جان، همونطور که اطلاع داری براتون توضیح هم داده بودن، ما در این برنامه دریچه‌ای روبرو هنرمندان صاحب نام رو همگام با جوانانی که سر آوازی دارند از هنر میخوان به گوش همه برسونند اینجا معرفی کردیم و میکنیم، و خوشحالم که امروز هستیم. حالا بیان از این تعارفات بگذاریم، چون که دریچه‌ای روبرو یک برنامه بدون تعارفه. حالا که شنونده های ما این برنامه رو میشنوند، چهره هنرمند ما رو نمیبینند ولی با صداش آشنا میشن، بگیم تو چطور شد که از چی متوجه شد که از 5 سالگی شما میتونی فعالیت هنری بکنی؟ ما داشتیم هنرمندانی مثل گوگوش، مثل لیلا فروهر که از این کارا میکردن، این چی بود جریانش؟ حالا داستانش دقیقا نمیدونم از کجا شروع شد بهتون بگم، فقط میدونم که یادم اولین بازی جدیم روی صحنه با در واقع گروهی از هنرمندان تئاتر بود، تئاتر زنده، و با در واقع کارگردانی جناب آقای حسین حشمتی. بعد از اونم یکی دوتا اجرای کوچولوی رقص و آواز داشتم با خانم لیلا فروهر روی صحنه توی همون سن 4-5 سالگی، و میتونم بگم به هر حال پدر و مادرم قطعاً
پشتبان این قضیه بودن من بدون اشاره که کردم بیماره بله نه بله و در کنارش شاید علاقه خودم به اینکه مشغول باشم با چیزایی که جذابتر از فقط بازی های عروسکی و اینجور چیزا هستن. آه چه خوب، اون وقت در همون راستا که آمدی پس از یه 10 سال تدریس رو شروع کردی برای کودکان؟ بله، ولی تدریس در واقع بازیگری رو من شروع نکردم، تدریس نقاشی رو من شروع کردم. بله. یعنی در 11 سالگی به نقاشی رو یا باید. بله، با چه کار میکردی؟ والا اولین ست نقاشی که برای من تهیه شد توسط دوست صمیمی پدرم عمو بهروز گوششون صدا کنه، یک ست کامل رنگ روغن و در واقع کنواس بود که برای من گرفتن با یک مدلی از پرنده کاردینال که نماینده پرنده های کانادا هم هست، خیلی جالبه برام روزگار چجوری بازی میکنه. من اون موقع شروع کردم زیر نظر ایشون از هنرمندای خوب اون زمان بودن، آقای بهروز سارنپور نقاشی در واقع رنگ روغن کار میکردن، همچنین ایشون نوازنده خوب گیتار بودن، پاپ میخوندن و پدر من خودشون سنتور میزدن با اینکه رشته تخصصشون رفتی به آن موسیقی نداشت و همه اینها باعث شد که من در حال هوای موسیقی و هنری بزرگ شدم. پدرم نقاش آبرنگ هستن، بسیار حرفه‌ای، و مادرم هم همیشه مشوق ما بودن، همیشه. مادر هم نقاشی میکنی؟ مامان هم نقاشی نمی کنن، ولی بسیار خانم با احساس و هنرمندی هستن در زمینه کارهای دستی. مثل سحر دیگه همون مسئله هنرمندی شد. شرمنده می کنن مامان من. خب اون وقت شما در یه مدتی هم به کلاس آواز رفتی، خوانندگی. بله. من صدای شما رو شنیدم، البته بگم برای شما من صدایشون رو شنیدم، حالا بعد از رادیو هم میتونید بشنوید، براتون میذاره مهندس فرزاد، ولی رفتی به طرف خوانندگی. بله، من پدرم صدای خیلی خوبی دارن و خب همیشه من باشون هماوایی میکردم، کنار سنتور میخوندم و بعد کم کم به یه سنی که رسیدم حدود 16 سالم که بود، مادر پدرم به این فکر افتادن که بهتره که من آموزش صحیح آواز رو یاد بگیرم. جوونی کردی که مثلا شر و شور جوانی رو همه رو با این هنرا راستش من مدیر دبیرستانم الان اینجا هستن در تورنتو و اگر به شما بگم من چقدر شیطون بودم و بعضی مواقع چه درد سرافرینی هایی در دبیرستان انجام دادم، با انداختن توپ روی پشت بوم و بالا رفتن از دیوار و بعد گرفتن مثلا تنشن، اوکی نباید میرفتی و خلاصه این حرفا. اگه اون کار رو کردی هنران هم داری، این قابل لذت و قابل قبوله. آمدی به خوانندگی؟ حالا بله، در سن 16 سالگی آواز رو خدمت خانم شهرزاد فرخکی شروع کردم و در واقع سبک کار میکردیم خیلی زیر مجموعه سبک آقای اصغر شاهزیدی بود. ادامه دادم خوندن رو زیر نظر ایشون، بعد وارد دانشگاه که شدم خب نتونستم ادامه بدم، فاصله افتاد و من مدتی رو خدمت خانم هنگامه اخوان رفتم. بله. بعد از اون درگیر درس بیشتر شدم، یادگیری. من طراحی صنعتی دانشگاه تهران خوندم. آفرین. متشکرم. رتبه 17 کنکور بودم در رابطه با طراحی صنعتی. آفرین. یعنی اصلا چند تا انگشت داری؟ 10 تا؟ از همش هنر میگذارم. نه نه، خواهش میکنم، نه فرمایید. ببینید به آقای مهیم همیشه شرمت. نه من نه من منظور دارم این حرفا، برای اینکه نوجوانان من که در اونجا نشستم و جوانان یا والدین ببینن چگونه میشه استعداد بچه رو کشف کرد و اون رو مشوق شد تا بتونه به اونی که میخواد برسه.
کاملا منظور من من با اینه. شماست بله و به همین دلیل هم هستش که همونطور که میدونیم پروفشن من الان من سینیور پرفورمنس کوچ هستم که در واقع روی همین قضیه کار میکنه که پرفورمنس یا در واقع کارایی افراد رو چه توی تیم ورکشون، توی تیم در واقع منیجمنتشون، چه به صورت اندیویجوال و شخصی در حد بسیار بالایی بتونن ازش استفاده بکنن و اون خود حقیقیشون رو در هر سنی بتونن پیدا کنن. شما یه مدت هم بچه ها رو تدریس میکنید؟ من نقاشی، کلاس نقاشی. بله، من کلاس نقاشی رو از سن در واقع خیلی کم 15 سالگی شروع کردم برای کودکان، همواره ادامه دادم، وارد دانشگاه هم که در شدم ایران یا در اینجا؟ در ایران. بعد اینجا که اومدم در کانادا شروع کردم به بچه هایی که در واقع بزرگترهایی که وارد دانشگاه می شدن تدریس نقاشی رو انجام دادم، ولی نه تنها نقاشی، آرت پورتفولیو توورز کالجز اند یونیورسیتی، یعنی در واقع پورتفولیوی هنری دانشجویانی که میخواستن برای رشته های هنری اپلای بکنن رو زیر نظر در واقع من در خدمتشون بودم، درست کردیم و خوشبختانه خدا رو شکر تا الان انقدر بچه ها همه با استعداد بودن، تا الان 100% تمام دانشجوهای من قبولی دانشگاه خوب رو از جمله رایرسون و در واقع یورک و جای شرایدن جای مختلف رو داشتن. چه خوب، تبریک میگم به شما و اون بچه های با استعداد. اون وقت بیشتر با چی کار میکنی؟ رنگ و روغن؟ آبرنگ؟ من به عنوان آموزش با همه چیز کار میکنم، ولی به عنوان فان و لذتم رنگ روغن لذت من بیشتر. بلد چیز هست در حال، امیدوارم که به اون چیزهایی که هنوز دوست داری برسی. توی موسیقی چه سازی رو گفتی میزدی؟ من ستار رو خدمت آقای شاهین در مؤسسه صرف شروع کردم. این رو خدمتتون میگم، بسیار استاد نازنین و دوست خوب من هستن، آموزشگاه آکادمی صرف. من چیزی که میخواستم اینجا اضافه کنم با اجازه شما، اینکه واقعا سن دلیل بر این نمیشه که فکر کنیم نباید چیزی رو شروع بکنیم. من ستار رو در سن بالا شروع کردم و حالا نمیگم چه سنی، ولی سن بالا، و بعد از اون خدمت آقای شاهو اندلیبی ادامه دادم ستار رو. ولی علاقم کلن به در زمینه موسیقی کلن به خوندن، به آواز خوندن بود، برای همین نوازنده نشدم. در برنامه های در خوانندگی شرکت کردی؟ بله بله، من والا هر جا که امکانش باشه اجازه بدن من میخونم، ولی به صورت رسمی یک اجرای خیلی قشنگ داشتیم برای برنامه کهریزک با آقای آرمین ویگن که اثر خانم در واقع دلکش رو، معروف خانم دلکش رو اجرا کردیم. آقای آرمین ویگن از دوستای عزیز من هستن، بسیار هنرمند بزرگی. این فامیلی که داره با ویگن سلطان جاز نسبت نداره. والا نسبت خونیشون من اطلاع ندارم، ولی شما اگر نگاهشون کنیم، من که شخصا میگم ایشون پسر ویگن میتونستن باشن. شباهت و در واقع تون صدا، ایشون در لس آنجلس هستن، برنامه‌ای بسیار قشنگی رو ایشون. بله بله، با دو تا خواهرشون هستن. نه نه، خواهرشون آیدین و میگم فامیل نیستن با هم دیگه، نیستن، ولی خیلی خیلی شباهت دارن به آقای ویگن، بی نهایت شباهت دارن. فکر میکنم حالا از برنامه خارج نشیم، یادی بکنیم از ویگن که پایه‌گذار موسیقی جاز بود در ایران، هیچ بحثی نداره. ما جوانی کردیم با ایشون، با صداش، ولی فکر میکنم که یک برنامه من از این آقای ویگنی که شما میگید در جایی در تلویزیون دیدم. به هر حال امیدوارم قد که اسم ویگن رو نگه میداره. بله با خوشحالی، موفق باشی. بعد از اون با خانم افتخاری داشتم که به خانم سپید رئیس سادات همخونه ایشون باشم توی ریچموند هیل سنتر آف پرفورمینگ آرت، و یک اجرا هم داشتم با استاد بزرگوارم جناب آقای بدهایی و هم نوایان دیگه، اجرای بسیار زیبایی بود در رابطه با ایران.
به اسم ایران ما، تمام سرودهای ملی ایران رو خوندیم دیگه. سرود ملی کانادا رو خوندی یه بله زمانی؟ بله، من در سال 2018 همین سال گذشته نوامبر در نمایشگاه بین المللی ایرانیان کنیدین بیزنس اکسپو فکر میکنم اولین خانم ایرانی باشم که سرود کانادا رو به صورت زبان انگلیسی خوندم. آفرین، چون که یک هنرمند دیگری امسال اون سرود رو به زبان فارسی میخونه. بله بله بله. بعد از اونم یک بار در واقع انجمن کوهن یا کوهن اونجا این سرود رو خوندم و دیگه پرحرفی نکنم، از همین کارا بوده دیگه. در موزه آقاخان اجرا داشتم همچنین با جناب آقای سینا بدخویی. با آقای درخشانی هم اجرا؟ آقای درخشانی از دوستای بسیار عزیز و استاد بزرگوار هستن. من افتخار اینو نداشتم که باشون برنامه داشته باشم، ولی یکی از اشعار من خدمت ایشون هست برای آهنگسازی. امیدوارم. بله امیدوارم. یعنی ترانه میگی یا شعر و ترانه؟ هم شعر هم ترانه، غزل، قصیده، شعر نو، شعر سپید، ترانه. آفرین. این یکی من البته یادم یه اشاره ای در نشست اولیه ای که دو سه هفته قبل با هم داشتیم شما یه اشاره ای کردید و همینقدر که الان داری میگی غزل میگی یعنی شاعری. خواهش میکنم. نه تعارف نداریم، شما باید اوزان عروض رو بشناسید و الا که هر چیزی رو نوشتن و خط کشیدن چیز کردن که ببخشید شعر سپید. و البته در این باره من نمیدونم چه تعداد، فکر میکنم 50 برنامه بیشتر در همین برنامه دریچه های روبرو راجع به شعر ایران از 100 سال گذشته صحبت کردم، راجبه اینا هست در یوتیوب، میتونید تشبه برین در یوتیوب ببینید اونها رو هست و صحبت کردم. من مخالف اینی که هر چیز رو بنویسیم بگیم شعر، البته گوش نمی کنم خب، ولی اونا نیست به نظر. با چقدر خوبه، چیزی از حفظ داری؟ حالا نه البته، اگر غافلگیری نکنم بعد بگی، چون که شعر، ترانه، اینا هر کدوم یه جایگاه مخصوصی داره. من سالیان ساله یعنی با 5-6 تا کتاب دیگه چیزه، ولی ترانه نمیتونم بگم، ترانه سران نبودم نیستم. یه روزی هم چند نفر از این آهنگسازهای صاحب نام ازم خواستن، گفتم من همینی که دارم تو کتابامه، نمیتونم بشینم حالا یه چی بنویسم. بگذاریم وارد اون مطلب نشم، بیایم راجع به ترانه‌هاتو که کی خوند و وقت فرمودی؟ اجازه ندارم این اطلاعات رو به خود میخوام، ولی میتونم بگم که دو تا از آهنگ ها، دو تا از این ترانه هم رو استاد سهیل دهبستی که ایشون در واقع آهنگساز بزرگواری هستن که دو تا آهنگ هم برای من ساختن، دو تا از ترانه هم رو ایشون برداشتن، در واقع لطف کردن ازم خریداری کردن و بدونم خدمت. حالا هر وقت دیدید که به اصطلاح آمد توضیح شد بگید، ما هم از این رادیو و تلویزیون پخش میکنیم که بیننده ها و شنونده های ما هم از اون لذت ببرن. بعد وارد موسیقی شدی و چه سازی رو انتخاب کردی؟ ستار. ستار؟ آفرین آفرین. یه چند مدتی با شاهین صحبت میکردیم راجع به این، یه روزی دو تا بچه یه تینیجر رو من نشون داد، گذاشت که بیا اینا رو ببین، اینا شاگردای منن و اینا چقدر زیبا میزدن. و یه روزی هم یه برنامه بسیار بسیار زیبای نوروز داشتیم در این تلویزیون ITC، شاهین و فکر میکنم 11 نفر از شاگرداش یک برنامه اجرا کردن، بسیار دلنشین بود، بسیار مورد پسند همه بود و نام شما گذاشتیم ستار نوازان. 5-6 سال قبل درباره نوروزی تلویزیون ITC اتفاقا امروز داشتم توی یوتیوب فایل برنامه هم میگشتم، چشمم به اون خورد، دیدم شاهین بسیار معلم و هنرمند خوبی هم هستش داره. حالا برای من گفته بودی یه چیزی که برای من خیلی جالبه، اون زمانی که ما تینیجر بودیم ورزش هایی که مال ما بود، عرض کنم حضورتون
انواع کشتی کچ بود، کشتی آزاد بود، زورخانه بود و اینها رسم و رسومات اون زمان ها که نمونه هاش هم هستن. مردی و مردانگی بود و من خودم 14-15 سال بیشتر نداشتم که مخصوصا شبهای مارمزون به زورخانه محل می رفتیم. گفتی که در این راستا هم فعالیت داشتی. اون سورپرایزی که براتون گفتم اینه، حالا ببینیم سحر برای ما میگه که این چیه که ایشون دنبال این هنر ورزش باستانی هم رفته. بله، راستش من خیلی کوچولو که بودم برام سوغاتی دوتا میل آوردن تقریبا این اندازه و همیشه برام جالب بود که این زورخونه چیه، کاش من میتونستم برم توش رو ببینم، کاش میشد منم قاطیشون باشم. و خب فرصت پیش نیامد تا اینکه اینجا با دوستان عزیزی آشنا شدم که یک زورخانه تورنتوی درست کردن و به این منظور هستش که در واقع تو این زورخانه فتووت و جوانمردی رو در واقع به جنسیت قرار ندادن و برای خانم ها، آقایون، بچه ها، بزرگ سال ها همه در نظر گرفتن. آیا میتونید، حالا من رفت رو قطع نمی کنم، شما بعد ادامه بده، آیا میتونید یه روزی ما با دریچه ها بریم اونجا اینو ببینیم؟ من حسن باشون صحبت میکنم اگه همه هنگ بکنی خیلی ممنونم. حالا هم بیننده های من میبینن هم شنونده های ما از رادیو، چون که من یادمه 5 یا 6 سال گذشته یک شخصی با من تماس گرفت و گفت میخوام یه زورخونه، یک باشگاه بزنیم اینجا، زورخونه و باشگاه کشتی آزاد، کشتی فرنگی و ورزش زورخونه، که البته گفتم من متاسفانه چون که در این رده ها در اینجا 35 سالی که هستم نشیدم نبودم، به اصطلاح راهنماییش کردم به یکی از بچه های قهرمانان تیم ملی ایران والیبال که به جای نرسید معلومه. ولی شما که الان میگه برای من خیلی جالبه، خیلی دلم میخواد اگر بتونی هماهنگ بکنی با این دوستان یه روزی، اما از فرزادم خواهش کنیم دوربینو برداریم بیایم اونجا و میدونید که طرفداران زیادی داره، عاشقان زیادی داره، برای اینکه مسئله ورزش راستی است در اونجا، ورزش بیزینس و نمیدونم ادورتایز نیست. حالا ببخشید جانم، در ادامه فرمایش شما تفاوتی که در واقع ورزش زورخانه داره با ورزش های دیگه، در تمامی ورزش ها وقتی که ما به یه مرحله بالایی میرسیم، حالا مثلا قهرمان میشیم، چمپیون میشیم، تا یه زمان این عمر داره و بعد از اون بازنشست میشیم، ولی زیبایی زورخونه در واقع به این هستش که شما هر چقدر سنتون بالاتر میره احترامتون بیشتر میشه، مقامتون سر جاشه و عزتتون بالاست و به هیچ عنوان در واقع بازنشستگی درش وجود نداره و این برای من جالب بود. ما کاری که داریم در واقع اینجا میکنیم در زورخانه تورنتو، فضای خانوادگی ایجاد کردیم به دور از هر گونه در واقع دید سیاسی یا هر مسئله. بله، و در این مکان دور هم جمع میشیم، هفته یک بار ورزش میکنیم، نرمش میکنیم. آقای دکتر زهرابی استاد ما هستن که در واقع بله که در واقع ایشون با یه عشق خاصی نسبت به این زورخانه این رو در واقع راه انداختن، همراه با عزیزان دیگه، خانم دکتر ساناز غازی، و ما در خدمت اینها هستیم. مربیان خوبی داریم که از ایران اومدن و دارن به ما آموزش های خاص رو میدن. به زودی اجرایی داریم در دانشگاه تورنتو. من منتظر این هستم که شما بشی یک دوستی که ما رو مرتبط بکنی با اینها و یه روز با مهندس فرزاد بریم اونجا و با اینا آشنا بشیم. حالا من تا یادم نرفته که یادی از استادان آواز شما هم بکنیم. بله، شما حتما. با خانم اخوان کار کردی. بله، من با خانم در وهله اول با خانم شهرزاد فروخ‌کیش، عزیز دل من، استاد همیشگی من، سرور من هستن ایشون، من با ایشون کار کردم موسیقی رو و خب تو اون گرمای تابستون و تو اون زمانه که به هر حال از خیلی نظرها مخالفت میشد با آموزش دختران، خانواده من این زحمت رو تقبل کردن و
مادر من بارها میمدن توی کلاس مینشستن تا کلاس من تموم شه. بعد از اون خدمت خانم اخوان بودم و بعد از اون وقتی که به کانادا اومدم دلتنگ آواز بودم، پس به باز به در واقع سرب رفتم و اونجا از شاهین جان خواهش کردم که به من ستار رو یاد بدن. همونجا با خانم مهین مهاجر آشنا شدم، بله حدود 6 ماه، اسطوره موسیقی در واقع زیباروی زیبا اخلاق با مرام، به من یه سری از دستگاه ها رو با هم ریویو کردن، دوره کردیم. بعد از اون من افتخار اینو داشتم که 10 جلسه خدمت خانم فریبا داوودی باشم. فریبا در برنامه در شاه بوده قبل. بله بسیار خانم نازنینی هستن، خیلی چیز ازشون یاد گرفتم از جمله استقامت رو، و همونها باعث شد که الان من با افتخار و با صدایی که شاید بشه گفت رساست در زورخانه میخوانم. این بود مهمان ما امروز که دیدید. حالا میخوام بگم که سحر عزیز، اگر فکر بکنی که آمادگیشو ممکن داشته باشی، در قسمت ختام و آخر برنامه یه شعر برای بیننده های ما بخون اگر داری از حفظ. البته شعر آره. چجوری منظورتون؟ هرچی که دوست داری که به دل بیننده های و شنونده های ما بشینه، یک شعر کوتاهی رو انتخاب کن و بخون. شعر نو که غلطه، شعر دیبایی میگی، شعر یا آواز، کدومش منظورتونه؟ یکی از اونها رو، هر کدوم. آره You got me. نه نمیخوام تو چیز باشی، ولی یه تو که اگر بخونی از اون که صدای تو رو ببینن، تا بعد ما صدای شما رو پخش خواهیم کرد. با اجازت ببخشید بینندگان عزیز، می خانه من است و می کشان مست، می کشان مست، زمین مست و زمان مست، آسمان مست، آسمان مست، نسیم از حلقه زلف تو بگذشت، چمن شد مست و باغ و باغ بان مست، باغ بان مست، تا زدم یک جرعه می از چشم مستت، تا گرفتم جام مد هوشی ز دستت، شد زمین مست، آسمان مست، بلبلان نخل خان مست، باغ مست و باغ بان مست، باغ مست و باغ بان مست. آفل عزیزم، مرسی، خیلی متشکرم. حالا قول میدم بهتون، یه قول ازش گرفتم، امیدوارم، البته اینقدر هر روزی که من سحر میشناسم دورا دور بوده در این زمان ها، ولی اون صمیمیت و صفاش راستگویش بر من ثابت شده بوده. این قول داد برای زورخانه ما یه روزی بریم در اونجا، شما رو به اون حال و هوا بیننده های من و شنونده ها رو ببریم. سرجان
من کسی نمیشم از سوال کردن و شنیدن. اجازت اگر فکر میکنی چیزی هست که من نپرسیدم دوست داری بگی، میتونی بگی. خواهش میکنم، فقط خیلی افتخار میکنم که یکی از نقاشی هام رو آقای شهردار ریچمون هیل، آقای دیو برو در سال 2009 انتخاب کردن و به عنوان یک ایرانی و یک خانم ایرانی نقاشی، الان سال هاست، 10 سالی هست که توی شهرداری نصبه. خوشحالم که ارزش داشته اینقدر براشون. ما هم خوشحالیم، امیدواریم که در موزه های دیگه هم کارات بره. خیلی متشکرم از اینکه منو دعوت کردید. ممنونم که آمدی. متشکرم. خیلی به ما و بیننده ها و شنونده های من شما یه حال صفایی مخصوصا با این آهنگ آخرت که خواهش میکنم، یاری از آقای اصغر شاهزادی بود. بله بله بله، مرسی عزیزم، قربانتون برم. تا با امید دیدارت در برنامه های حتما. دیگه خدا نگهدار. روز و روزگار به شما خوش.